بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند. برادران محترم، درس امروزی ما و شما البته به ادامه ویدیوهای قبلی است که ما در ویدیوهای قبلی تا به ترانسپورت کانفیگریشن و امثال از و بعضی از موارد مختلف دیگه راجع به ویلن ما و شما دیسکس کردیم. ویدیو و درس را که امروز برادران محترم ما و شما مورد مطالعه قرار میدیم راجع به VTP است که VTP چون برادرای عزیز ما در ویدیوهای قبلی در درسهای قبلی زیاد بحث کردیم، مودایش هم خواندیم و فرض مثال سرور مود و کلاین مود و غیره. موضوع اساسی برادرها در اینجا این است که ما چون در درسهای آینده یعنی در بخش سکیوریتی زیادتر کت VTP روبرو میشه مسرکار ما کت بخش VTP است. از اون لحاظ برادر عزیز یک پرزنتیشن دیگه ما برای شما آماده کردیم که به شکل عمیق‌تر و به شکل اساسی و به شکل برادر عزیز یعنی ای که درستر خوبتر شما البته VTP را با تمام جزئیاتش، با تمام مودایش، با تمام عیارسازی و کنفیگریشنش شما برادر عزیز خوبتر و درستر بفهمین. پس بهتر است که این ویدیو و این پرزنتیشن تا آخر با ما باشین و حساب تعقیب کنین تا که خوبتر و درستر کاربرد از VTP را با شما بفهمید. برادرای محترم، VTP را ما برای شما برادر عزیز در درس‌های گذشته و در ویدیوهای گذشته معلومات براتون دادیم. گفتیم چون VTP یا VLAN Trunk Protocol در حقیقت برادر عزیز گفتیم که it is used to configure or manage VLANs. برادرها یگانه موضوع و خاصتا برادر عزیز استفاده از VLAN ها، استفاده از پروتکل VTP و بخصوص خود VTP یا از ترمینولوژی VTP یا از فیچر VTP این از برادرها که ما اینمی ویلن هایی را که در سویچ تنظیم میکنیم یعنی اینمی ویلن هایی را که ارگنایز میکنیم یا دو و بین دو سویچ برادر عزیز عملی سویچینگ انجام میدیم و ویلن ها را تنظیم میکنیم به خاطر عیارسازی و به خاطر تنظیم و به خاطر کنفیگریشن خوبتر از اونا برادر عزیز ما از VTP استفاده میکنیم و بخصوص از VTP Trunk Protocol یا این پروتکلی که برادر عزیز بین چندین سویچ های که فرض مثال چی سویچ های سیسکو باشه یا چی دیفرنت باشه برادر ما بر از اینا نوعی از Encapsulation هم داشتیم نه که یک نوع ISL Encapsulation بود و یک نوع 802.1n یا .1q که چون لیتست است که اینا خاصتا گفتیم که ISL یا انتر سویچ لینک خاصتا به خاطر کنکت نمودن سیسکو سویچ with other switches است و به می شکل 802.1n it is used to connect Cisco switches with different other switches. این موضوعات برادر عزیز ما دیسکس کردیم و گفتیم وقتی که ما و شما سیسکو سویچ ها را با هم تنظیم میکنیم نوع انکپسولیشن که استفاده میکنیم سیستم ISL است و وقتی که different برادر عزیز ما و شما different سیسکو سویچز داریم یا different سویچ ها را ما با هم برادر عزیز زیر یک ساختمان زیر یک ویلن وصل میسازیم باز 802.1n یا .1q نوعی از انکپسولیشن است که استفاده میکنیم. و در اینجا برای ما گفته که سریس از 1950 که این یا 1950 سریس است که برادر عزیز یعنی VTP را در حقیقت از 1950 با پایین که 1900 میشه از 1950 و بالا کل از اینا VTP را سپورت داره و قبول میکنه و سویچ سریس 3550 این یعنی مطلب یا 6950 یا 69 فرض مثال 60 یا 59 60 تمام از اینا برادر عزیز اینا از یک نوع برادر عزیز البته خدمات بهره‌مند هستند. The 900 یا 1900 series switch does not support VTP but by membership it can support. و سویچ هایی که حالا معلوم دار است 1900 هیچ استفاده نمیشه اما سویچ هایی که برادر عزیز قبلا استفاده نمیشه حالا کل سویچ ها حالا سیستم ممبرشیپ هم خبر استفاده نمیشه چون سویچ های 1900 حالا نداریم اون استفاده میشه اما سویچ هایی که برادر عزیز VTP نداشته عملی ممبرشیپ است. ممبرشیپ یعنی مطلب از این است که برادرای محترم مثل از این که ما و شما فرض مثال در بین برجا رود برج که پیدا میکنیم که کدام فرض مثال از سویچ ها رو رود برج انتخاب کنیم
باز ما امو فرض مثال یعنی امو آیدی نمبرش با مک آدرس برادر عزیز ما کامباین میکنیم پلاس میکنیم که هر کدامش که ویدیوی کمتر بر ما داد رو مورد برج انتخاب میکردیم. این همه تو برادر عزیز عملی ممبرشپ هم هست. ما در عملی ممبرشپ برادر عزیز یک نوع تکنیکی داریم که سویچ هایی که پایینتر از 1950 است یا 1900 است یا از اون پایینتر است اونها را چی میکنیم؟ ممبرشپ انجام میدیم تا پروتکل VTP را به حساب قبول کنه و بتاریم انجام به حساب امی زمینه به حساب VLAN ترانک پروتکل فعال بسازیم. و به این شکل مودار هم برادر عزیز ما شما خواندیم و گفتیم we have three main modes in VTP as below: server mode, transparent mode and client mode. که سه نوع مود اساسی یعنی در جریان که شما برادر عزیز امی 34 را کنفیگر میکنین، امی 34 را تنظیم میسازین، این امی 34 را برادر عزیز بین چندین سویچ شما امی عملیه سویچینگ انجام میتین، ویلن را تنظیم میکنین. با شما مهمترین موضوعی است که شما مود انتخاب میکنین که سویچ سرور مود است، ترانسپرنت مود یا کلاینت مود که در اینجا برای اینا معلومات هم برای شما دادن که سرور مود is used to configure, manage and terminate and create VLAN، خاص به خاطر ایجاد، تنظیم سازی و عیار سازی و دوباره پس نمودن VLAN هم است. یعنی وقتی شما سرور مود در انتخاب میکنید که یعنی در حقیقت شما ویلن ها را ایجاد میکنین و تنظیم میکنین و پس دوباره خواسته باشین. ویلن خودش یک نوع سشن وارد برادران. سشن یعنی مثل عزیز که وقتی که شما ویلن ها را تنظیم میکنین مثل از اینکه یک سشن شما فعال کرده باشین. سشن خودش از یک جا شدن دو و بالاتر از دو نود یا آدرس برادرای عزیز ارگانایز میشه که اینا فرض مثال با هم کمیونیکیشن میکنن که سشنشان آغاز میشه و عیارسازی از اینا تا که برقرار باشه توسط امی سرور مود است و دوباره وقتی که پس ترمینیت هم میشه برادر عزیز توسط امی سرور مود است. Client mode we cannot make any kind of changes in our VLAN. اگر سیستم کلاینت مود برادر عزیز تنظیم کلاینت مود یک نوع خصوصیت و مشخصاتش هست که ویلن ها را وقتی که ما تنظیم کنیم باز ما نمیتونیم که چینجز یا تغییرات برادر عزیز در ستینگ از انجام بدیم. و transparent mode is like a server but the difference is this server mode can connect with any other modes. مثلا سویچ ما این نمایندگی مود چی میگه؟ مود سویچ مشخص میکنیم، سویچ مودش مشخص میکنیم که کلاینت مود، سرور مود، ترانسپرنت. اگر کلاینت مود ساختی بازیگر نمیتونی برادر خنگیرن ها رو باز فرض مثال چینجز. اگر سرور مود ساختی گفتیم که میتونه با فرض مثال یعنی باز اینا اینجا فرق بین سرور مود و ترانسپرنت مود برای شما میگه که میگه is this server mode can connect with any other modes like server to server, server to client or client to server but transparent cannot connect with any of them. وقتی که مود از این ترانسپرنت کردی بازی ترانسپرنت مود که شد باز برادرها شما نمیتونین که با دیگه ویلن ها و با دیگه فرض مثال سویچ ها وصل یعنی بهترین از اینا سرور مود است. صحیح است انشاءالله. سرور مود ما میتونین که با دیگر مودها و با دیگر برادرای عزیز سویچ ها با هم وصل است. این موضوعات قبلا خواندیم اما موضوعات را که امروز برادر ما برای شما تنظیم کردیم البته پرزنتیشن را که ما براتون تنظیم کردیم به ادامه امی VTP است که در اینجا ما برای شما مشخص کردیم که این پرزنتیشن ها البته پرزنتیشن های خوبی است که ما اینا را البته که هایت کردیم. خب برادرای محترم البته پرزنتیشن ما در اینجا یک پرزنتیشن خوبی برای شما برادران تنظیم کردیم. چون پرزنتیشن ها هاید بود از این خاطر اینا را ما انهاید می سازیم. خب برادرای محترم باز به خاطر خوبتر و فهمیدن VTP ما در اینجا از پرزنتیشن از VTP Protocol Features برادرها آغاز میکنیم و شروع میکنیم. برادرها
ویچوال ترانک پروتکل خو موضوعش ما شما خواندیم و فهمیدیم و خاص به خاطر عیارسازی یک سیستم خوب، یک منیجمنت خوب بین سویچ ها، یعنی بین چندین سویچ هاست که ما از این پروتکل استفاده. پروتکل فیچرز یعنی موضوع در اینجا این از برادرای محترم که وقتی که فیچرز نمایندگی از نوآوری، از مشخصات، از آپشن ها یا از برادرای عزیز ما میتونیم برش بگوییم که یا ویژگی های VTP چی از برادرای عزیز؟ میگم messaging system that advertise VLAN configuration information. یکی از ویژگی هایش a messaging system that advertise. برادر یک سیستم ادورتایزمنت داره، یعنی ادورتایزمنت خودش یک سیستم است که توسط از شما میتونین که فرض مثال یک خبر، یک نشریه را، یک نیوز، یک انفورمیشن را پخش کنین به دیگرایی که با شما وصل است. یکی از ویژگی های VTP که شما وقتی که VTP را فعال میسازین، یعنی موضوعی است که تو یک موضوع، یک انفورمیشن از یک سویچ میکشی به سویچ های دیگه، برادر عزیز چی میکنی؟ ادورتایز میسازی. که خود ادورتایزمنت تو باعث کانکت نمودن یا وصل نمودن چی میشه؟ یعنی به چندین ویلن های از چندین سویچ ها میشه. Maintains VLAN's configuration consistency throughout a common advertisement domain. برادرای محترم، یکی از مشخصات و یکی از ویژگی های خاص دیگه از VTP است که برادر ویلن ها را تنظیم میسازه، ویلن ها را عیار میسازه، با هم وصل میسازه، با هم برادر عزیز کنفیگر میسازه زیر یک نام، زیر یک دومین نیم، زیر یک نام مشخص، یک کامن، یک نام مخصوصه که شما میتونین که تمام سویچ ها رو با هم ایدنتیفای کنید. و دیگه sends advertisements on trunk ports و این فورمیشن، این نیوزه، این احوال یا خبرهایی که برادر عزیز به داخل یک سویچ تنظیم میشه از طریق پورت های ترانک. ما شما ترانک پورت هم داریم، نه اینا با دیگه ویلن ها و با دیگه سویچ ها چی میشه برادر انتقال میشه، مثل که دیگه تیرکا رو شما میرین. مثلا برادر عزیز ما شما در اینجا VTP دومین ما میتونیم که یک نام مشخص کنیم، تک هات مثلا و یک نام ICND فرض مثال، یا یک نام برای ویلن های خود برادر عزیز تنظیم میکنیم و بین از ویلن ها برادر عزیز یک پورت از اینا را به سویچ های مرکز که به حساب رود بریج شود دیگه، نه ما شما خود بین سویچ ها یک سویچ رود بریج هم انتخاب میکنیم، نه باز دیگه سویچ ها را با اون مستقیم وصل میسازیم، باز اونمون پورت که با سویچ رود بریج و با دیگه سویچ ها وصل است، اونها را تنگ پورت میگن که از طریق از اون پورت باز این سویچ با اون سویچ و اون سویچ با این سویچ چی میکنه؟ کامیونیکیشن برقرار میکنه. صحیح است انشاءالله. پس موضوع اساسی برادرها در اینجا این است که ما از طریق VTP میتونیم که اینی کارهای خدمات داریم و این ویژگی های VTP از برادر عزیز. برادر عزیز در اینجا VLAN Trunking Protocol Benefits of VTP چی است؟ فواید یا فایده های اساسی. چون ما قبلا هم برادرها برای شما گفتم کنفیگر کردن VTP شاید که 5 دقیقه در بر بگیره، اما این که شما موضوع را بفهمین که این کار را که تو انجام میدی چی معنا داره، این چی فایده داره، فواید از را باید بفهمید. اینا رو وقتی که تو یک VTP را کنفیگر میکنی فوایدش رو بفهمی که یعنی موضوع چی است. تو سر بخواد یک چیزی را کنفیگر کنی اما مقصدش را نفهمی باز درست‌تر نمیشه. Make a consistent VLAN configuration across all switches in the network. برادر عزیز خود VTP برادر عزیز یک سیستم را تنظیم میکنه و یک عیارسازی را تنظیم میکنه که یعنی مطلب از این consistent VLAN configuration across all switches in the network، یعنی برادرها ما سیستم را میتونیم تنظیم کنیم که یعنی کل سویچ ها و کل برادر عزیز اینمی ویلن هایی که ما و شما به داخل سویچ ها داریم اینا زیر یک کانفیگریشن یا زیر یک ساختمان یا زیر یک منیجمنت برادر عزیز ما اینا را میتونیم که تنظیم بسازیم، عیار بسازیم و کانزیست بسازیم اینا را.
یک و دوم برادر عزیز ما میتونیم که از یک فوکال پوینت و از یک مرکز تمام از اینا را برادر عزیز منیج و کنترل اداره و تنظیم کنیم. چون ترنگ پروتکل فعال شد، مثل از اینکه شما سیستم تلنت دارین که از تلنت فرض مثال در اوتر که شما در یک پیسی بشینین در اوتر میتونین تلنت کنین و منیجمنت اداره. این تو یک محیط خوبه در فعال ساختن VTP یک بنفیت بر ما داره که ما میتونیم یک منیجمنت خوب و یک کانفیگریشن خوب across all switch در یک شبکه انجام بدیم. Accurate tracking and monitoring of VLANs. Accurate چی مانا؟ آفرین. برقرار میسازه، ایجاد میکنه و برادر عزیز یک محیط خوبه به خاطر برادر عزیز بررسی و برادر عزیز مانیتور و بررسی نمود بگیرن هست که ما میتونیم برادر عزیز ببینیم و چی کنیم، مثل یک مانیتورینگ خوب تنظیم میکنیم. Dynamic reporting of added VLANs to all switches in the VTP domain. سعی برادر ما که شما را گفتم VTP یک سیستم خوب دیگه داره کی است که کل سویچ ها و کل شبکه شما و کل سویچ های شما زیر یک administrative domain name کانفیگر میشه، زیر یک فوکال پوینت اینا تنظیم میشه. و یکی از خوبی های دیگه ای است برادر عزیز، با مجرد که فرض مثال یک سویچ شما اد کردین به شبکه تون برادر و سیستم تنظیم کردیم، ریپورت از اتوماتیکلی و داینامیکلی برادر عزیز به دیگر سویچ ها و به دیگر برادر عزیز ویلن هایی که در شبکه تنظیم است این ادورتایز میشه، روان میشه یک. و برادر عزیز یعنی مثل عزیز که یک مثال خوب براتون بدم که شما در یک شبکه تون یک دومین ایجاد میکنین و زیر دست تو کلاینت ها را تنظیم میکنین و هر نوع رستریکشن و پالیسی که شما از طریق دومین تطبیق کنه اتومات ایمپلمنت برای کلگی میشه. و به این شکل برادر عزیز VTP همین تو یک سیستم جور یک منیجمنت خوب یک فوکال پوینت جور میکنه که از او برادر عزیز ما و شما اداره و کنترل و منیج میکنیم. چی را برادر عزیز؟ تمام با حساب مو شبکه خود و مو دومین. پس قدر فواید که داشته باشه، پس چی بهتر که ما و شما از این قسم یک چیز استفاده نکنیم برادرای سوال باشه. برادرای محترم VTP مود در اینجا راجع به VTP مود برای ما و شما یک چیز معلومات داده، زیر یک سناریو برای ما و شما گرفته و هر کدامش یک مشخصات برای شما گفته، مثل شارتکت وارد برادر عزیز ما گفتیم که 3 نوع مود داریم، سرور مود است، ترانسپرنت مود است و کلاینت مود. و به این شکل برادران میبینید کلاینت مود میگه فورورد ادورتایز یا انفورمیشن یا احوال یا خبرها رو میتونه که ادورتایز کنه، مشکل نداره. سینکرونایز کرده میتونه نات سیو این ویریم و انفورمیشنی که برادر عزیز ما در کلاینت مود تنظیم میکنیم در این ویریم استور نمیشه، یک خرابیش. میم سرور مود کلاینت ویلن جور کرده میتونه، مودیفای کرده میتونه، دیلیت ویلن کرده میتونه، سند این فارورد کرده میتونه، ادورتایزمنت کرده میتونه، سینکرونایز هم کرده میتونه و همچنین سیو این ویریم هم کرده میتونه. انفورمیشن و معلومات. آمدیم به طرف ترانسپرنت مود. کریت ویلن میتونه با سرور مود صحیح، مودیفای ویلن سرور مود هم میتونه یا میتونه، دیلیت ویلن سرور مود هم میتونه یا میتونه، فارورد میتونه و سند نمیتونه. یک موضوع ادورتایز کرده میتونه، سرور مود هم میتونه، does not synchronize کرده نمیتونه، یعنی هر انفورمیشن جدید هر اپگریشن که صورت بگیره او را سینکرونایز به دیگران نمیتونه، سینکرونایزیشن نداره و سیو این ویریم. پس دو موضوع است که سرور مود نسبت به ترانسپرنت مود خوبتر است و بهتر است و درستتر است. یکی سند این فارورد است که تنها فارورد میتونه، یکی سینکرونایز است که سینکرونایز. پس بهترین مود سرور مود است که پیشتر هم برای شما گفتم و دیسکس کردم. سوال باشه برادر. خب برادرای محترم، در اینجا یک شبکه رو برای ما شما تنظیم کرده و یک شبکه رو برای ما شما مشخص کرده که مشخص نموده از 4 سویچ از ببخشید برادر. یعنی 4 سویچ ما در اینجا داریم و با یکی از سویچ های ما شما یک پی سی وصل است
و با می سیستم برادرای عزیز تنظیم کرده. این مودار برادرای عزیز مهم نیست که شما کل سویچ هایتان باید سرور مود باشه یا کل سویچ هایتان باید ترانسپرنت مود باشه یا کل سویچ های شما باید که کلاینت مود باشه. نه، یک دانه سرور مود میتونه بوده و دیگرها کلش کلاینت مود بوده میتونه. یک دانه سرور مود بوده میتونه و چندین کلاینت ترانسپرنت بوده میتونه یا یک ترانسپرنت مود میتونه یک دانه سرور مود و متباقی کلاینت مود میتونه. بازی چیزا رو برادرای عزیز ما میتونیم که چی کنیم؟ آیدنتیفای کنیم و مشخص بسازیم. میگه VTP advertisements are sent as a multicast frame. این برادرای عزیز مثل یک سیستم راوتر است. یعنی وقتی که ادورتایزمنت صورت میگیره و وقتی که برادرای عزیز ادورتایزمنت صورت میگیره اتومات برادرای عزیز خودشون انفارمیشن از طریق وایر و ترو اینمیترنگ پورتا ترانسفر میشه برادرای عزیز مثل یک مالتیکاست فریم. ولی مالتیکاست فریم برادرای عزیز سیستمی است که چون با یکی روان نمیشه، با دو تا هم روان نمیشه، با چندین سویچ‌ها، نودا یا آدرسایی که با او تو وصل هستی زیر یک فریم با کلش روان میشه. VTP server and clients are synchronized to the latest update identified a revision number. برادرای محترم سعی کنید در اینجا ما و شما در اینجا تقریبا اگر اشتباه نکنم یک سناریو برای ما و شما کار کرده و نمبر دادن و در نمبر سی طرف راست طرف چپ شما متوجه باشید میگه VTP propagates revision 4 و VTP propagates revision 4 و با میجه در اول بر ما گفته user adds new VLAN revision 3 upgrades to revision 4. revision 3 کی از برادر عزیز؟ سعی کنیم برادرها در سرور مود ما و شما یک VLAN اد میکنیم. در کجا؟ در سرور مود ما و شما VLAN اد میکنیم و این VLAN اتومات برادر عزیز گفتیم یک revision یک ترمینالوژی یک سیستم داره برادر عزیز که این انفارمیشن باید که اپگرید شود با دیگران که در سرور مود یا در امیرود برج ما یا در سویچ مرکزی ما و شما یک ویلن تنظیم شد، ایجاد شد، کریت شد. بعد از این که همه چیز ساختمان تنظیم شده باشه و جور شده باشه و دیگه شده باشه صحیح است نه انشاءالله. و اتومات برادر عزیز دریجه برادر عزیز یعنی دو راه است، دو راه و یکی سویچ مابین سه میشه نه، سه سویچ با سرور مود ما شما ارتباط داره. اینالی انفارمیشن از اونمو پورتا هم به این سویچ کلاینت دیگه و هم به این دیگه چی میشه برادر عزیز؟ این نیوز یا این انفارمیشن سنکرونایز میگه VTP server and clients are synchronized to the latest update identified revision number. برادر محترم هر انفارمیشن و هر برادر عزیز نوآوری که فرض مثال در سرور بود ما و شما صورت بگیره اتومات برادر عزیز یا در کلاینت کدام موارد چی شود اتومات او سنکرونایز میشه و اپدیت میشه با کلاینت ها و دیگرایی که با این وصل است. VTP advertisement are sent every 5 minutes or when there is a change. برادر هر 5 دقیقه بعد انفارمیشن ها که اگر صورت بگیره چینجز یا نگیره این یک ساختمان برادر عزیز VTP است که این انفارمیشن اپدیت یا اپگرید میشه بعد دیگرها که وصل است. صحیح است نه انشاءالله هر 5 دقیقه بعد یک ساختمان و یک ترمینالوژی است که در پوینت اول برای ما میگه user adds a new VLAN revision 3 upgrades to revision 4. revision 3 ما برادر عزیز در اینجا یعنی مطلب عزیزی است برادرها که اتومات اگر مثلا برادرها یک سیستم دیگه هم بوده میتونن فرض مثال سویچا میتونه که به شکل مسلسل با هم وصل باشه یعنی ضرور نیست که کل سویچا با یک سویچ مرکز باشه. اگر اون قسم یک سیستم باشه خوبتر است چون که ادورتایزمنت دایرکت برادرای محترم صورت میگیره و اگر گفتیم سیستم سلسله بیس باشه یا مثلا یک سویچ با مرکز و دیگه اون سویچ با سویچ دیگه وصل است
و اونم زیر یک VTP دومین نیم است. این حالا هر اپگریشنی که برادر عزیز دو سویچ انجام صورت میگیره او باز اتومات او رو چی میکنه؟ اپگرید یا اپدیت میکنه به سویچ دیگه که با او وصل است. یعنی ساختمانایی که در اینجا بر ما گفته VTP propagates revision 4 VTP propagates revision 4 و در اینجا در 4 بر ما گفته revision 3 upgrades to revision 4 و VTP synchronize the new VLAN information و در اینجا revision 3 upgrades to revision 4 and VTP synchronize the new VLAN. میبینید هر دو طرف مساویانه پیش میره، یعنی هر انفورمیشنی که برادر عزیز در یک کلاینت و در یک کلاینت اپگرید میشه یک برابر است و transparent mode passes on the VTP data but does not synchronize. چون برادر عزیز انفورمیشن و معلومات پاس میکنن و سینکرونایز با دیگران نمیکنن، یعنی یکی از کار پاس میکنن نه، اما عملی از این همه مثل عزیز که فرض مثال یک وسیله شود، مثلا یک وسیله ما بیاد انتقال به خلاص دیگه فرض مثال نیست که رو شناسایی کنه یا فرض مثال ایدنتیفای کنه یا مشخص بسازه که با کدام، فقط کار از این پاس است. صحیح است اینجا؟ یعنی موضوع برادر عزیز در اینجا از این سناریویی بود که یعنی در حقیقت وقتی که ما و شما برادر عزیز یعنی در یک شبکه ما میتونیم که هم سرور مود یک سویچ تنظیم کنیم و کلاینت مود و ترانسپرنت مود، اما وقتی که برادر عزیز بین از اینا انفورمیشن ادورتایز میشه و انفورمیشن اپگرید میشه، این شکل یک ساختمان و این شکل یک استراکچر برادر عزیز برای خود میگیره و هر دو طرف میبینید مساویانه برادر عزیز پیش میره. مثلا اگر یک ویلن برادر عزیز در سرور مود ما و شما ایجاد میشه و اتومات برادر عزیز در ریویژن 3 در ریویژن 4 مساویانه برادر عزیز یعنی پیش میره، تا نیست که مثلا فرض مثال در فرض مثال کلاینت اول یک سیستم تنظیم شده در کلاینت دو دیگه سیستم، یعنی مساویانه ادورتایزمنت و اپگریشن و اپدیشن صورت میگیره. سوال باشه میذارم یک ترمینولوژی و یک سیستم از VTP. برادر عزیز یکی از موضوعات اساسی دیگه که برادر در اینجا بر ما شما ذکر شده و مشخص شده و البته برادر عزیز راجع به البته VTP Pruning است برادر عزیز که این یکی از برادر عزیز فیچرز برش بگوییم، یکی از آپشن ها برش بگوییم و یکی از تکنیکایی است که با خصوص VTP را استفاده میکنه که موضوعاتش در اینجا برای ما گفته. میگه VTP Pruning provides a way for you to preserve bandwidth by configuring it to reduce the amount of broadcast, multicast and unicast packets. برادر pruning کلمه انگلیسی است نه؟ برادر عزیز پرونینگ ای برادر یک نوع از برادر عزیز کنترولینگ برش بگوییم یا یک نوع از البته تنظیم دی برش بگوییم که برادرای محترم VTP را استفاده میکنه خاص به خاطر چی؟ pre-reserved bandwidth by configuring it to reduce the amount of broadcast, multicast and unicast packets. برادر سویچ خو مرکز است نه؟ سویچ یک چیزی که در اینجا هر رقم ترافیک در اینجا میه و فاروارد مثل فاروارد فیلتر میشه. حالا موضوع اساسی برادرها در VTP ای از برادران که چون گفتیم که در سویچ امکانات برادکاستینگ هم است، مالتیکاستینگ هم است و یونیکاستینگ پکت است. مهم نیست که فرض مثال دایم یونیکاست باشه یا دایم مالتیکاست باشه و دایم برادکاست باشه. و خاصتا کار VTP Pruning برادر عزیز ای است که در حقیقت یعنی اینمی بندویت یا می‌صرفیت برادر عزیز از سویچ ما را یا از امی شبکه ما و شما را چی میکنه؟ ریزرو میکنه قبل از قبل to reduce the amount of broadcast, multicast and unicast تا که برادر عزیز اینمی برادکاستینگ خب گیر بار و رش یا امی تا که جلوگیری از برادر عزیز یا کم بسازن امی گیر بار و رش و کلیجه خاص به خاطر برادر عزیز VTP
پرونینگ خاصتا به خاطر عیارسازی و تنظیمدهی و برادر عزیز منیج نمودن ترافیک، بندویت و ظرفیت امو شبکه است که تا از اینمی گیربار و رش و از این چیزا جلوگیری صورت بگیره. If switch A doesn't have any port configured for VLAN 5 and a broadcast is sent throughout VLAN 5, that broadcast would not traverse the trunk link to a switch. صحیح کنیم برادران، فکر کنید موضوع چیست. فکر کنید شما یک سویچ دارین به نام A. صحیح است. در سناریو فکر میکنم کار کرده برای شما. صحیح است نه ان شاء الله. شما برادرای محترم میگه if switch A doesn't have any ports configured for VLAN 5. یعنی مطلب ازی که در سناریو ما و شما میایم برادران، سناریو یک بار میبینیم که البته در این سناریو در حقیقت برادرای عزیز ما چند سویچ؟ 6 سویچ داریم. چند سویچ؟ 6 سویچ. سویچ اول است، سویچ دوم است، سویچ سوم است، سویچ چهارم است، سویچ پنجم است، سویچ ششم است. و در اینجا برادرای محترم در سویچ چهارم یک هست وصل است در پورت دوم از 20 و در سویچ اول یک هست وصل است A است در سویچ پورت A. هست A هم در ویلن رد کنفیگر شده و هست B هم در ویلن A در سویچ اول در ویلن رد کنفیگر شده، B در سویچ 4 در ویلن رد کنفیگر شده. اینجا خو انشاءالله کدام سوال نداره نه. هست B در سویچ 4 در ویلن رد کنفیگر شده، هست A در ویلن رد در سویچ 1 کنفیگر شده. انشاءالله که سوال نیست. Mega if switch A doesn't have any ports configured for VLAN 5 and mega اگر switch A برادر عزیز کدام پورت کنفیگر نکرده برای VLAN 5 VLAN 5 کنفیگر نکرده، a broadcast is sent throughout VLAN 5. یک برادکاستینگ VLAN 5 چی میکنه؟ روان میکنه، اما انفورمیشن از این در switch A موجود نیست. That broadcast would not traverse the trunk link to switch A. و او برادکاست و او انفورمیشن چی نمیشه برادر عزیز؟ انتقال نمیشه، ترانسمیت نمیشه، ترانسفر نمیشه. بس چرا؟ چون به او معرفی نیست و کنفیگر نیست برادر محترم. By default VTP pruning is disabled on all switches. By default این متدولوژی غیر فعال است، این سیستم غیر فعال است. Pruning is enabled for the entire domain. این وقت برادر عزیز فعال میکنیم وقتی که برادر عزیز در تمام شبکه ما و شما فعال میشه، وقتی VTP را کنفیگر کنیم که اینا را زیر یک دومین نیم تنظیم کنیم و برادکاستینگ و مالتی کاستینگ و یونیکاستینگ انگه برادر عزیز چی بسازیم؟ محدود بسازیم. از اون لحاظ برادر عزیز ما و شما از VTP پرونینگ استفاده میکنیم. و در اینجا یک مثال برای ما و شما کار کرده، میگه increases available bandwidth by reducing unnecessary fluid traffic. برادرای محترم بندویت وقت تیز میشه، بندویت وقت فاستر میشه، بندویت وقت برادرای عزیز قوی میشه وقتی که تو کم بسازی و استاپ بسازی اون ترافیکایی که قابل، یعنی ترافیکایی که برادرای محترم قابل چی نیست؟ قابل استفاده نیست. مثلا برادکاستینگ 24 ساعت در سویچ ضرور نیست، مالتی کاستینگ 24 ساعت در سویچ ضرور نیست. او این حال بالعموم یک سویچ بای دیفالت چون برادکاست دومین داره و برادکاستینگ و مالتی کاستینگ و فرما را انجام میده، این خودش برادر عزیز یک unnecessary flow traffic گفته میشه. وقتی که شما این قسم ترافیک ها رو چی بسازین؟ کم بسازین، جلوگیری کنین و محدود بسازین، این خودش باعث بالا بردن بندویت و تیز ساختن شبکه میشه. Example Station A sends broadcast. Station A کی است برادرای محترم؟ این اینجاست. Send broadcast made the switch and broadcast is routed only forward any switch with ports assigned to the VLAN red. And broadcast is routed only toward any switch with ports assigned to the red VLAN. و این برادکاستینگ فقط انتقال میکنه به اون سویچ
با او پی سی با او هست که او دینمی ویلن با یک جا چی باشه؟ کنفیگر باشه، وصل باشه. این قسم یک سیستم بی خود از این برادر محترم انکریز می سازه چی را؟ بنویت موجودیت را. صحیح است نه چرا؟ اگه سیستم تنظیم نباشه این برادکاستینگ شاید با سویچ 2 از سویچ 2 با سویچ 4 از 4 به 5 خودش چیزی باز بالکل مالتی کاست و برادکاست سیستم این باز کم می سازه و رش ما و شما را زیاد می سازه. انشاءالله خدا کنه که یک چیزی گرفته باشه. و VTP Configuration Guidelines یک چیز برادر عزیز در جریانه که میگه وقتی که شما کنفیگر میکنید VTP را خوب است که یک معلومات داشته باشین. کنفیگر the following VTP domain name کنفیگر میشه، VTP mode server mode، VTP pruning و VTP password. انشاءالله که باز عملی ما کار میکنیم. VTP mode server، VTP domain gates، فرض مثال show VTP status باز میتونید که اینا ببینین و مشاهده کنین به خاطر دیدن. خب برادرای محترم در اینجا کاتالیست 19 صد بر شما نشان داده که اینا خب بای دیفالت به حساب VTP را سپورت نداره. نه از اون خاطر باز ما عملی ممبرشپ در یا انجام میدیم. 2950 داره، VLAN دیتابیس نشته میکنین و کنفیگر میکنین و به این شکل ویریفاینگ به خاطر کنفیگریشن ویریفای نمودن و دیدن که آیا موفقانه کنفیگر از کماند شو VTP status برادرای محترم استفاده میکنیم. شو VTP status در privilege mode و به این شکل verifying the VTP configuration باز برادر به خاطر دیدن configuration باز شما نشته میکنیم VTP counters. صحیح است نه؟ انشاءالله بر شما مکمل configuration شد. و VLAN to VLAN if you want to connect between two VLANs you need a layer 3 switch که باز ایره بخیر ما و شما کنفیگر میکنیم. انشاءالله که برادرای محترم باز در ویدیوهای آینده فراموش نکنید که باز ما برادرای عزیز عملی براتون کار میکنیم. باز وقتی که میخواین ویلن ها را با ویلن وصل بسازین یعنی مالتیپل ویلن با هم وصل بسازین شما از وسیله لیر سیوم یعنی راوتر ضرورت دارید. مثل که در اینجا راوتر بین دو سویچ استفاده شده و به این شکل یک کنفیگریشن انجام میدین و یک شکل کنفیگریشن در تانک و به این شکل کنفیگریشن انجام میدین تا اینکه موفقانه بتونین چی کنین برادرای محترم؟ برادرای محترم انشاءالله VTP Configuration، VTP Modes و VTP Pruning و امثال از او بعضی موارد مختلف دیگه VTP را همراه با یک جا ساختن دو ویلن یا کنفیگر نمودن ویلن در ویدیوهای بعدی فراموش نکنین. درس امروزی ما ویدیو امروزی ما نمیجه به پایان میرسد. تا درس ها و ویدیوهای بعدی شما رو به خدای پاک میسپاریم. شاد و موفق کامیاب باشین و من الله توفیق.